مولای عالم، سید عالم، معلم قرآن، معلم شریعت، محیی دین خدا، حضرت مولا امام جعفر صادق علیه السلام فرمودن لا ینفع اجتهاد لا ورع فیه. این که آدم زیاد کار خیر بکند این نفع به حال آدم ندارد اگر آدم از خدا نمی ترسد. آدم اگر از خدا نمی ترسد، از عذاب الهی نمی ترسد، سرش را به سجده نمیگذارد، گناهانش یاد نمی کند که خدای العفو، خدای مرا مغفرت کن، من اشتباه کردم، این عمل خیر این به دردش نمیخوره. اینا ارزشی ندارد. سید عالم، مولای عالم، محیی قرآن مجید، حضرت مولا امام محمد باقر علوم الرحمن علیه السلام. حضرت امام محمد باقر علوم الرحمن علیه السلام فرمودن ان اشد العبادة الورع. بله، عظیمترین عبادت خدا چیه؟ ترس از خدا. عظیمترین عبادت، با ارزشترین عبادت، سنگینترین عبادت، ترس از پروردگار عالم، ترس از عذاب او، ترس از این که آدم خدای مهربان، خدای رؤوف و رحیم، آدم دوستی او را از دست بدهد، کرم او را از دست بدهد و مستحق لعن او بشود، او را آدم را در صف دشمنان خود محشور بدارد. از این آدم باید حیا بکند، بترسد، بلرزد. این زندگی چند روز این را در راهی که خدا فرموده راه سعادت، در مسیر سعادت، در اون مسیر این زندگی را صرف بکند. یک کسی است اسمش ابو صباح الکنانی هست. او گفت من خدمت مولای حضرت امام جعفر صادق علیه السلام عرض کردم ما نلقا من الناس فیک، یا مولا امام جعفر صادق علیه السلام، ما به شما نسبتی داریم، ما شیعی شما هستیم، مردم ما را به خاطر اینکه ما پیروی شما هستیم مردم ما را طعنه میزنند، زخم زبان میزنند، اذیت میکنند، دشمنی میکنند، سنگ میزنند، بعضی ما زندان میریم، بعضی ما کشته میشویم. و ما الذی تلقا من الناس فی قال لا یزال یکون بیننا و بین الرجل کلام فیقول جعفری خبیث. میگوید که امام جعفر صادق علیه السلام گفتن که خب چه مشکلاتی به خاطر من به شما میرسد؟ عرض کرد، گفت که ما با کسی صحبت میکنیم، در مجلسی هستیم، بله، یک بار ما را تحقیر میکنن، میگه افغانی خر، میگه جعفری خبیث، تو رافضی خبیثی هستی، تو رافضی خبیث، جعفری خبیث، این چنین به ما میگوین. امام علیه السلام فرمود یعیرکم الناس بی، مردم شما را به خاطر نسبت من طعنه میزنند. اون شخص گفت بله، به خاطر نسبت من، به خاطر نسبت شما طعنه میزنند که شما جعفری هستی. فرمود ما اقل والله من یتبع جعفرا منکم سلام الله علی جعفر. امام جعفر صادق علیه السلام گفت که با خدا قسم چقدر کم است در بین شما کسانی که اونها از من پیروی میکنند، چقدر کم است در بین شما کسانی که از جعفر، امام جعفر صادق مصدق علیه السلام پیروی میکنند. انما اصحابی من اشتد ورعه. فرمود فقط و فقط اونها پیرو من هستند که اونها از خدا بسیار میترسند. اصحاب من، یاران من، شیعیان من، رفقای من، فقط اونهایی هستند که بسیار از خدا میترسند. شما شیعیان چقدر شما از خدا میترسید؟ و عمل لخالقه، و از برای رضای خالقش عمل میکند، از برای رضای خالقش نگاه میکند که رضای خالق هم در چیه. بچه هایش مثلا اگر احتیاج دارن میگه این خدا از من راضی نیست که بچه های من لباس ندارن یا لباس خوب ندارن یا غذای خوب نمیخورن، من اینجا خانه بنشینم کار نکنم، باید برم کار بکنم. امر پروردگار، به خاطر رضای خدا کار میکنن، به خاطر رضای خدا. یک وقتی غضبناک میشود بر زنش میخواد دست بلند بره که بزن یک سیلی، یک بار خدا یادش میاد دستش پایین میاره این چی درسته. یک بار میخواد پسرش را بزنه، خدا به یادش میاد که خدا فرموده به زیر دستان رحم بکن، مینشیند نمیزند پسرش. بله، بعد اگر زد مثلا زود قلب او را به دست میاد که اشتباه کردم پسرم، ببخش، غضبناک شدم تو را زدم، بیا
بیا بزن انتقامت را بگیر. در این دنیا انتقام گرفته بشه راحت تر تا آخرت. درسته؟ در این دنیا از آدم انتقام گرفته بشه خیلی بهتره تا آخرت. برایش یک چیز میخره تا او را راضی بکنه. خب پس شیعیان من، یاران من فقط کسانی هستند که تقوای اونها و ترس خدای اونها زیاده و از برای رضای خالق عمل میکنند و رجا ثوابه و چشمشان به عطای پروردگار عالم که خداوند متعال به ما اجر میدهد. خدا وعدش صدقه. کسی که به خدا بر خدا توکل کند، کسی که به خدا حسن ظن داشته باشد، کسی که از برای رضای خدا عمل بکند، خداوند متعال هم گناهان او را مغفرت میکند. خداوند متعال به او اجر عظیم میدهد. در دلش امید به کرم پروردگار عالم. فهؤلاء اصحابی، یاران من اونها هستند. جعفری اونها هستند. سلام الله علی مولانا. مولای عالم، سید عالم، حضرت امام محمد باقر علوم الرحمن علیه السلام فرمودند که پروردگار عالم خودش فرموده، خالق هستی خودش فرموده، شهنشاه ملک قدوس خودش فرموده: ابن آدم اجتنب ما حرمت علیک تکن من اورع الناس. خود پروردگار عالم فرموده که ببین ورع من چیست، ترس از من، ترس از عذاب من چیست. من به تو میگویم ای بنده من که چگونه تو از خدا ترس‌ترین مردم باشی. میخوای از خدا ترس‌ترین مردم باشی؟ اینه: ای فرزند آدم اجتنب ما حرمت علیک، اجتناب بکن از آن چیزی که من بر تو حرام کردم. اون چیزایی که خدا منع کرد اونها را به جا نیاور. فحش نده، غیبت نکن، تهمت نزن، داد و فریاد بر مؤمنین نکن، بله به نامحرم نگاه نکن، لقمه حرام به دهنت نگذار، بله لقمه حرام سر سفره اولادات نیاور، بله به زن نامحرم نگاه نکن، با زن مردم، ناموس مردم شط نکن، صحبت نکن، بله بر زیر دستان ستم مکن، نمازت را بخوان، ماه رمضان روزت را بگیر. این چیزایی را که خدا حرام قرار داده اینا را انجام نده. اگر این کارا این اگر ارتکاب کردی تو از خدا ترس‌ترین مردم ها هست. حفص ابن غیاث میگوید که از مولای عالم، سید عالم، امام جعفر صادق علیه السلام پرسیدم که چه کسی هست که از همه مردم، بله از در بین مردم او خدا ترسه، خدا ترسان کسانی که از خدا میترسن اونا چه کسانی هستند؟ فرمود الذی یتورع عن محارم الله عز وجل، اون کسی خدا ترسه که از حرامهای الهی، چیزهایی را که خدا منع فرموده از اونها میترسه، نمیرود نزدیک اونها، نزدیکش اصلا نمیشود. در شراب، موسیقی، مثلا کلیپ های رقص، کلیپ های زنهای نامحرم، اینا را نگاه نمیکنه. درسته موسیقی حرام عزیزان من، 99% موسیقی حرام، گوش نکنید. خب زنهای نامحرم که میآیند اونا مثلا حرفای میزن بسیار اگر خوشگل هستن، اینا که بسیار آرایش میکنن، میاد به خاطر جلب نگاه نکنید اونا را، نگاه نکنید اونا. زنها هم همچنین، مردایی که میآیند که اگر خدای نخواسته در دل شما یک ریبی، یک شکی پیدا، اون مردا را نگاه نکنید. خب اینا محارم الهیه، اینا چیزایی را که خدا حرام قرار داده، حرام قرار داده. در هر جایی که هستید بر دیگران ظلم نکنید، خصوصا در بین خانه. در بین خانه زن بر شوهر ظلم نکند. زن بر شوهر چگونه ظلم میکنه؟ مثلا او حرف بد بزنه، یک حرف بزنه که او را غضبناک بکنه، اذیت بکنه. این اذیت کردن شوهر این بسیار حرام شدیده، بسیار حرام بزرگه. یک حرفی بزنه که مثلا خب زورش که نمیرسه که کتک بزنه شوهر را، درسته؟ زورش که نمیرسه، اما میتونه حرف بد بزنه. اون حرف بد به شوهر زدن، یک حرفی، یک طعنه، یک خدمت شما عرض کنم که یک زخم زبانی، یک چیزی که شوهرت از اون کلام ناراحت می شود، این از سیلی زدن بدتره. این مانند یک خنجر بر دل او میزنی بیچاره. فلان چیز اینطور شد، فلان اون چیز، یا مثلا اصلا بد نگاه کردن، اذیت کردن که تنها با زبان نیست، همین که چشمایت بکشی بر شوهر. چشمایت چیکار کنی؟ چشمایت مثلا با نگاهایت یک نگاههای کج بیاندازی، مثلا یک طوری او
یا مثلا یک ظرف محکم بزنی بر سر میز، اینا اذیت کردنه. یک حق نداری که در بین خانه شوهر را اذیت کنی، یا اولاد کوچیک را اذیت کنی، یا پسر جوان را اذیت کنی، دختر جوان را اذیت کنی. شوهرم حق نداره با زنش این چنین صحبت بکنم. بعد در خانه پدر، مادر، خواهر، برادر، خب اینها را نباید هیچ کدامش را اذیت کرد. و بعد سر کار آدم میره، اونجا نباید کسی را اذیت بکنه، آدم کسی بر کسی ظلم بکنه. بله. خب اینا حرام های الهیه که اینا را آدم باید چیکار بکنه؟ باید مراعات بکنه. فقال الذي يتورع عن محارم الله عز وجل، اون چه کسی خدا ترسه، اون کسی خدا ترسه که از حرام الهی میترسد، از حرام اصلا میترسه، وحشت داره از حرام، از بینمازی وحشت دارد، از این که نمازش قضا بشود وحشت دارد، از این که خدای نخواسته یک جایی برود که اونجا مردم شراب یک محفلی اون را دعوت اونجا مردم اصلا بدش میاد، جا نمی رود. این چیه؟ این بله ورع هست از پروردگار عالم.